ای پدر ما، تو ما را به اراده خود ساختی ولی قدرتت را به ما عطا نکردی. پدر، اگر تو مردان خوب و مردان بد را به یک اندازه دوست داری، به چه دلیل ما را امتحان میکنی با اینکه ما ناتوان هستیم؟ پدر، آیا تو صدای مرا میشنوی؟ ای پدر، من به عشق تو شک کردم. کافیه! تو گفتی به پدر شک کردی و بعد به خودت میگی مسیحی؟ تو باید از اون بترسی. ما نباید به عشق پدرمون شک کنیم. هر پدری فرزند خودشو دوست داره. اعلی حضرت، صبر کنید. پدر، ارتش دانمارک خوب بود. مرگت باعث میشه بزرگ بشه، بیشتر از اینی که هست. از امروز جای تو رو من میگیرم، چون تو توسط انگلیسی‌ها کشته شدی. و اینکه از شاهزاده کنوته به هر قیمتی که شده محافظت میکنی. به هر قیمتی که شده از شاهزاده کنوته محافظت میکنم و مطمئن میشم که راگنار جنگجو بیهوده جونشو از دست نداد. حالا راضی شدی؟ با تمام وجود پشیمونم که شاهزاده رو با تو آشنا کردم. باید عجله کنی، کلی خون از دست دادی. قبل از اینکه به گینزبورو برسی باید خودتو آماده کنی. در دربار جیلینگ سر وارث بعدی تاج و تخت دانمارک در حال مبارزن و به دو جناح تقسیم شدن. یک جناح والا حضرت کنوته رو به رهبری انتخاب کردن، جناح دیگه هم برادر کنوته هارلد رو انتخاب کردن. اهمیتی هم نمیدن که هر کدومشون چی میخوان، فقط نبرد بر سر قدرته که میونه اون خائنات جریان داره. اعلی حضرت بیم داشت که پادشاهی دانمارک از هم بپاشه. احتمالاً از قبل تصمیمشو گرفته. اون تصمیم گرفته یکی از شاهزاده ها رو بکشه. شاهزاده این تصمیم گرفته شاهزاده رو بکشه؟ دلیل اینکه پادشاه شاهزاده رو با خودش به میدون نبرد برد این بود که طی نبرد کشته بشه. مراقب باش، دشمن واقعی شاهزاده کنوته الان پدرشه، شاه سواینه. به تبعید خود خواسته برید. این الان تنها راهه. در گینزبورو برادرم مقدماتو براتون آماده میکنه. من اونو به تو سپردم. اینجا چه خبره؟ باید از قبل اینا رو به هم میگفتی. لطفاً فقط یک نگاه آخر بذار شاهزاده کنوته رو ببینم تا خداحافظی کنم. نمیشه.
اولیا حضرت، وقتی این جنگ تموم شد بیاین با هم گوشت پرنده بپزیم. مطمئنم پادشاه خوشحال میشن. خیلی خوب، ما وحشی هستیم. آره کاپتان، باید بهت بگم توی نادون تموم عیاری، بذار یه درس تاریخی بهت بدم. ازم متشکرم میشی ساکسون جان. شاید هم اینجا محله آنگولو نشینه. آره خیلی خوب، دوتاش البته یکیه. این کشور در اصل متعلق به شما نیست. اولین ساکنای اینجا سلتیا بودن. اونا توی جنگل زندگی میکردن و ارواح و عبادت میکردن. اونا اجداد کسایی هستن که الان توی ولز ساکنن. بعد رومی ها اومدن. اونا فرمان روا شدن، ولی در کنار سلتیا با مسالمت زندگی کردن و بهشون دانش و تکنولوژی و فرهنگ دادن. رومی ها رفتن، بعد شما آنگولو و ساکسونیا اومدید اینجا. قضیه مال 500 سال پیشه. شماها هیچی به سلتیا ندادید، هیچی. در عوضش سلتیا رو از زمینای حاصل خیزشون انداختید بیرون و مجبورشون کردید توی کویر زندگی کنن. دروغ نکن. دروغ هم کجا بوده؟ اگه دانمارکیا یه مش حیوونن، شما آنگلوساکسونا هم یه مش حیوون وحشی هستین. شما این زمینا رو به زور از ما دزدیدین. ما دانمارکیا میخوایم با خشونت بیشتر این زمینا رو که متعلق به خودمون ازتون بگیریم. اعتراضی نداری؟ این اسم اونجاست؟ خدمتگزار. درسته، اون اسم بهشته. جد بزرگ ما شاه آرتوریوس اونجا منتظره. ولی مادر، شاه آرتوریوس یه ژنرال خیلی قدیمیه. هنوز زنده است. آوالون اون سوی دریای کبیر غربیه. اونجا سرزمین بهار ابدیه، جایی که پریان درش زندگی میکنن. اونجا جایی فارغ از درد و رنج و پیریه. در اونجا اون داره زخمایی که تو جنگ خورده رو بهبود میده. وقتی که زخماش بهبود پیدا کنن، شاه آرتوریوس پیش ما برمیگرده تا ما رو از عذاب کشیدن نجات بده. وقتی اون زمان رسید، به شاه خدمت کن. اون شاه حقیقیه، یه جنگجو. جزو افرادش رو و شمشیرش باش. یه روزی ای روزگار، پیر شدن و دوست ندارم. کی فکرشو میکرد یه روزی برسه که من نتونم از دست 50 نفر آدم فرار کنم؟ منتظر بمون، منتظر شانس فرارت کنم. همین الان است که ترکال برسه اینجا. وضعیت ها شفته میشه.
دیدی چی کار کرد؟ آره دیدم با کلا خودش نصفش کرد. تبر منم نمیتونه اینطوری ببره. لعنتی خیلی کارش خوبه. مثل خودت رفتار نمی کنی آسکلاد. هیچ وقت انقدر ناامید نبودی. معمولا از جنگیدن تو نبردای بیارزش خودداری میکردی. چرا جون خودتو بابت اون شاهزاده بزدل به خطر میندازی؟ میخوای جایزه رو با خودت به گور ببری؟ من دیگه پیر شدم. دیگه عمر زیادی برام نمونده که بخوام به این شغل ادامه بدم. من فقط دیگه بیشتر از این نمیتونستم صبر کنم. دیگه نمیتونستم صبر کنم تا پادشاه حقیقی از ساولان برگرده. بس کنید دیگه. کار بهتری ندارید بکنید. ساکت شید. نمیخوام چشمامو باز کنم. میخوام خواب بمونم همینطوری واسه همیشه. عالی جناب، عالی جناب، عالی جناب کنوته. راگنار هنوز زنده ای؟ این یه خوابه مگه نه راگنار؟ بله شاهزاده، اومدم خداحافظی کنم. داری میری منو تنها میذاری؟ یعنی میگی تو همچین دنیایی تنها زندگی کنم؟ فکر کردی زنده میمونم؟ من در وظیفه آموزش و پرورش شما کوتاهی کردم. قرار بود شما رو به عنوان پادشاه بزرگ کنم، ولی مثل یه بچه عادی بزرگتون کردم. عین کشاورزی که بچه خودش رو بزرگ میکنه. با اینکه میدونستم این خواسته پادشاه نیست، خواهش میکنم منو ببخشید. مگه مشکلش چیه؟ تو احساسات منو بهتر از پدرم پادشاه درک کردی. هیچ وقت نمیخواستم تو خانواده سلطنتی به دنیا بیام. اگه من پسرت بودم همه چی بهتر میشد. عالی جناب، خیلی خوشحالم. عالی جناب. نرو، من دوست دارم. چیزایی هست که فقط وقتی درک میکنی که کسی رو از دست بدی میدونید که چی میگم. راگنار، من فقط یه رویام. وایسا، دیگه وقتش رسیده که بیدار بشی. نه راگنار، برگرد. براتون آرزوی موفقیت میکنم شاهزاده. اونا دارن
سر تو با هم دیگه می جنگن. برنده تو رو با خودش میبره. تو یه کشیشی، نمیخوای جلوی جنگیدنشونو بگیری؟ راهی هست جلوشونو بگیرم؟ بهتره بذاری کسی که میخواد بمیره بمیره. یه خوابی دیدم در مورد راگنار بود. خداحافظی کرد. مرد با ایمانی بود. بعد از مرگش توی این دنیا دیگه کسی نیست که دوستم داشته باشه. تو به بینش رسیدی ولی اشتباه میکنی. احساسی که راگنار به تو داشت عشق بود؟ واسه یه حفظ امنیت تو کشته شدن 62 روستایی بیگناهو تماشا کرد. عالی جناب. عشق چی هست؟ کشیش میگی عشق چیه؟ یعنی میگی راگنار منو دوست نداشت؟ آره. پس بذار یه چیزی بپرسم. اگه حسی که راگنار داشت عشق نبود، پس کی تجسم عشق واقعیه؟ اونجاست. میبینیش؟ وقتی مرگ زیباتر از هر آدم زنده ای شد. اون خود عشقه. دیگه هیچ وقت به کسی نفرت نمیورزه و دزدی نمیکنه. اونجا رها شده. بدنشو با سخاوت تمام تقدیم حیوانات و حشرات میکنه. زیر باد و بارونه ولی یک کلمه هم اعتراض نمیکنه. مرگ فردو کامل میکنه. پس این احساسی که والدین نسبت به بچه هاشون دارن، احساسی که زن و شوهر نسبت به هم دارن و احساسی که راگنار نسبت به من داشت چی؟ اسمش تبعیضه. فرقی با دستبوسی پادشاه در این شلاق زدن برده نداره. واسه راگنار تو مهمتر از هر کس دیگه ای بودی عالی جناب. احتمالاً مهمتر از جون خودش. مهربونیش نسبت به تو صرفاً تبعیض بوده. شاهزاده. که اینطور کم کم دارم میفهمم. حس میکنم مه داره از جلوی چشمم کنار میره. کم کم دارم میفهمم این برف عشقه، نه؟ درسته. آسمون، خورشید، باد، مه، کوهستان. ولی باورم نمیشه. مخلوقات خدا زیبا هستن ولی چرا هیچ عشقی تو قلب مردم نیست؟ میگن دلیل تبدیل شدنمون به چنین مخلوقاتی اینه که اجدادمون از فرمان خدا سرپیچی کردند و خیلی وقت پیش مرتکب گناه شدند. پس ما از بهشت طرد شدیم.
ظاهرا جنگ تموم شده، ولی این اصلا خوب نیست. اون مرد روانی شده. عالی جناب، بهتره فرار کنین. روانی؟ مگه آدم سالمم تو این دنیا هست؟ همه مثل هم هستن. همه مثل هم هستن. هیچ کس دوست داشتن بلد نیست. هیچ کس معنی زندگی رو نمیدونه. هیچ کس معنی مرگ رو نمیدونه. هیچ کس حتی دلیل جنگیدنشم نمیدونه. عالی جناب. دیگه بسمه. حالم ازش به هم میخوره. چیزی که در ازای عقل از دست دادیم در واقع مهمترین چیزه. چیزیه که تا وقتی زنده ایم به دست نمیاریم. هرگز بهش نمیرسیم. ولی با این حال تو میگی دنبالش باشیم؟ پدر آسمانی، جنگجوی بدبخت، تو از عشق خیلی فاصله داری. تو که از بهشت طرد شدی. راه دیگه‌ای جز مرگ واسه رهاییت از رنج مجازاتت نیست؟ یعنی میگی ما خلق شدیم تا آزمایش بشیم و تحمل کنیم؟ پدر آسمان، روح این مرد نمیتونه با آزمایشایی که براش تدارک دیدی نجات پیدا کنه. من دیگه رستگاری تو رو نمیخوام. اگه قرار نیست رستگاری تو به ما عطا کنی، پس با دستای خودمون روی این زمین بهشتمون رو میسازیم. وایکینگ های یوم رو میشناسی دیگه. تورس و من هر دو فرمانده اونها بودیم. تورس قدرت خیلی خیلی زیادی داشت. وایکینگ های یوم جنگجوی معمولی قبول نمی کردن. تورس انقدر خفن بود که بهش لقب غول دادن. رئیسشون سیگوالدی یکی از دختراشو به عقد اون در آورد. مادر تو یعنی هلگا. یعنی فرمانده وایکینگ های یوم در واقع پدر بزرگ منه؟ آره، برادر بزرگم هم هست. به عبارت دیگه من عموی بزرگت هستم. یعنی میخوای بگی اون فامیل کامیتور امکان نداره؟ آخرین نبردمون هیارو نگاوار تو نروژ بودیم. ما شکست خوردیم. توی نبرد دریایی تورس داخل آب افتاد و دیگه بالا نیومد. من گریه کردم. میخواستم یه روز با دستای خودم شکستش بدم. ولی تورس تو اون حادثه نمرده بود. دفعه آخری که دیدمش توی یومزبورگ بود، 3 ماه بعد از مراسم ختمش. بعد ترسید و قالب تویی کرد. نگهبانا رفتن، باید بریم. هی! شماها دزدین؟ میدونستین این خونه به تورس فرمانده وایکینگ های یوم تعلق داره؟ ترکه معمولا با دوستا کاری ندارم، ولی
تازه یکی از دوستام را از دست دادم. این روزا اعصاب ندارم. نه تورس، تو چی؟ برادر تو این همه مدت کجا غیبت زده بود؟ برات مراسمم گرفتیم حتی. خب آروم باش ترکل. ببخشید نگرانت کردم. اون هلگاست؟ چی شده؟ چرا همتون لباس کلیا تنتونه؟ ببخشید عمو ترکل. میدونستم امکان نداره سر پرت شدن توی دریا بمیری. ببخشید عمو، ما هنوز داداشمو ندیدیم. 10 سال بعد شنیدم که تورس واقعا مرده. 15 سال بهش فکر میکردم. فهمیدم اینکه جسمش زنده یا مرده باشه اصلا مهم نیست. اون چیزی که برای جنگجو مهمه روحشه، نه جسمش. روح اون جایی در دور دست هاست. هنوز درک نمی کنم. جایی که دستم بهش نمیرسه. یه جایی جز اینجا. احتمالاً اونجا یه جنگجوی واقعی شده. دست از مبارزه کردن بردارید. هر کسی در این مبارزه بمیره مرگش هیچ سودی نداره. امکان نداره. اونا از بین رفتن. ارتش اسیرات. برادر زنده ای؟ تو کی هستی ها؟ برادر شماها از کشتن همدیگه خسته نمیشید؟ اهمیتی نداره که اشراف زاده ای. حق نداری دوالو خراب کنی. برو عقب دختر کوچولو. به نظر نمیاد دیگه دوئلی در کار باشه. اگه به خودت میگی فرمانده پس باید به افرادت نشون بدی که غرور و افتخار داشته باشن. خفه خون بگی. لازم نکرده چیزی رو که خودم میدونم بهم یادآوری کنی. تورفین رو ول کنید. این دوئل رو باختم. کاپیتان تو نباختید، ما دخالت کردیم. خفه شید احمقا. من باختم. باید شرفم رو حفظ کنم. اسگیر به حرف کاپیتان گوش کنین. اصلا خوشایند نبود. تا الان 50 سالم کردم ولی هرگز روزی به این بدی نداشتم. آب بیارید. هی پیرمرد بیا با هم دیگه بریم دیگه، زود باش. اگه تو میخوای برو، من همینجا میمونم. ها؟ به نظرت چرا اینقدر به خودم بدبختی دادم ها؟ خفه خون بگیر. خب فکر کردی کی هستی شاهزاده؟ اومدی اینجا تا مبارزه رو خراب کنی؟ میخوام اسبا آذوقتون رو بگیرم. تورفین و اسکلاتم همراه من هستن. اونا رو هم میبرم. عقل تو کلت نیست؟ کدوم شکارچی میذاره شکارش در بره؟ میخوای از من برای صحبت با شاه سوین استفاده کنی؟ ایده تو همینه، درسته؟ بله شاهزاده. تو یه تومه‌ای، یه گروگان و یه منبع پولی. شاهزاده رو فراموش کن، اینقدر حریص نباش لطفاً. تماشا کن. برو عقب، نفهم. من فرار نمی کنم. تو این مدت کوتاه خیلی بالغ شدی. چی شده؟ تو دهکده ای که دیروز ازش رد شدیم جسد رگنار را پیدا کردیم. تورکل، من به عنوان گروگان هیچ ارزشی ندارم. دلیلشم اینه که پدرم پادشاه منو دوست نداره. پدرم میخواد تاج و تخت رو به برادرم هارالد بده. جایگاه من بعد از برادرمه. اما این باعث شد بین خدمتگزارانمون درگیری پیش بیاد.
و پایه و اساس پادشاهی به خطر بیفت. وجود من باعث ایجاد ناراحتی برای شاهه. به عبارت دیگه پادشاه سوین امیدواره که من تو رو بکشم، آره؟ بهتره تو نبرد بمیرم تا اینکه آدم کش بفرسته سراغم. اینجوری پدرم مجبور نیست دستش رو به خون آلوده کنه. اگه الان ولت کنم تصمیم داری که کجا بری؟ به کمپ اصلی در گینزبرو برای مبارزه با پدرم پادشاه. به نظرت میتونی ببری؟ مبارکه. دارم کاریو میکنم که باید بکنم. زندگیم دیگه ارزشی نداره. افراد زیادی رو دیدم که میگفتن به زندگیشون اهمیتی نمیدن، ولی بیشترشون همین که فقط یه مشت خوردن شروع کردن به التماس زاری برای زندگیشون. تو هم درست مثل اونایی، درسته؟ از اون نگاه توی چشماش بدم میاد. قبلا هم دیدمش. داری با اون چشما به چی نگاه میکنی؟ افراد، حتی منم از بابت یه چیزایی که انجام میدم پشیمون میشم. از اینکه اون موقع با ترس نرفتم پشیمونم. اگه اون موقع میرفتم دنبالش، راز یه جنگجوی واقعی بودن رو میفهمیدم. خب من که در هر صورت قرار آخرش با پادشاه سوین در بیفتم. خب تصمیممو گرفتم. به تو جنگ کمک میکنم. دنبالت میام. تماشات میکنم که از این به بعد چی کار میکنی و به کی تبدیل میشی. ولی اگه بخوای جا بزنی خودم شخصا میکشمت. خوبه. از امروز به بعد تو هم یکی از پیروان منی. اون چشه؟ آره چی هنوز اینجاست؟ حالی جناب کنات، من رگنا رو کشتم. لطفاً منو بکشید. هرچند که اگه زندم بذاری حتی به قیمت جونم کمکتون میکنم. جای اون هم کار کن. اینجوری برای مرگش سوگواری میکنی. اطاعت میشه حتما. بازگشت تو تبریک میگم. از دیدنت خوشحالم کانوت. از استقبالتون بسیار سپاسگزارم. سربازهایی که به من سپرده بودین رو از دست دادم. سخنان شما در خور من نیست. بیا نزدیکتر. یه لحظه صبر کنید. نظر تو چیه تورفین؟ بله اونا اینجان. تقریبا نزدیک 20 نفرم هستن. چند تا کماندارم بالا هستن، دارن ما رو میپان. حالی جناب، اونا برامون کمین کردن. ظاهراً پادشاه از نیت ما خبر داره. چی شده؟ لفتش نده. بیا جلوتر. شما 2 نفر به هیچ قیمتی نباید شمشیر بکشین. هر کس اول شمشیر بکشه باخته. این جنگ به این صورته.
چشمم به تاریکی عادت کرده. اگه چند قدم نزدیکتر بشم میتونم پادشاه ببینم و اگه صورتشو ببینم. کافیه. همونجا خوبه. زانو بزنین. سر رگنار اومده. اونو اینجا نمیبینمش. اون کشته شد در مارسیا. که اینطور واقعا تأسف باره. مرد وفادار و از خود گذشته‌ای بود. در شرایط عادی بازگشت تو با طعام و نوشیدنی جشن می‌گرفتیم. هرچند که الان میخواستم با تو بدون تشریفات صحبت کنم، ولی خب نشد. کانوت، فقط تو بلند شو. 10 قدم بیا جلوتر. چهرت حسابی تغییر کرده. توی مدت زمان کمی منو یاد جوونیم داری میندازی. پس باید قطعاً بدونی که توی قلب من چی میگذره. بچه درد سرسازی هستی. هیچ وقت تصور نمی کردم که تو مثل من بشی. بچه ها با تماشای اعمال پدر مادرشون بزرگ میشن. پس خودتو مقصر ندون. خیلی سال پیش وقتی جوان بودم، پادشاه سابقو که پدرم بود از این کشور بیرون کردم و تاج و تختشو خودم تصاحب کردم، چون باور داشتم که این کار به نفع همه ماست. پادشاه سابق ظالم بود و در این حال خیلی هم ترسید. اگه کسی مثل اون تاجدار بود دنیا در آشوب فرو میرفت. با این همه محافظه که داره خودش جمع کرده چجوری این حرفا میزنه؟ آرومتر، صداتو میشنوه. از تصمیم گرفتی از وانمود کردن دست برداری. یادت نره که تحت محاصره دشمنی. فکر کردم کار بزرگی کردم و اینکه قادر به کارهای بزرگتری هم هستم، تا وقتی اینو سرم کردم. این تاج اراده خودشو داره. وقتی میذاری سرت میتونی هزاران کشتی و 10,000 مرد رو سرپرستی کنی. میتونی تمام طلای سرزمین های دور رو داشته باشی. چنین قدرت خداگونه‌ای به تو اعطا شده. هرچند کانوت پادشاه کسی نیست که از این قدرت استفاده کنه. این اراده تاجه که از قدرت استفاده میکنه. منظور من اینه که تاج بهت دستور داده تا باید منو بکشی. تاج 2 دستور به پادشاه میده. بهش دستور میده از قدرتش استفاده کنه و قدرتش رو افزایش بده. مقاومت بیفایده است. اینو باید بدونی که تاج هیچ وقت تو رو نمیخواد. کانوت، بخشی از کورنوالو بهت میدم. برو اونجا و در آرامش زندگی کن و حسابی عبادت کن. اگه اینو قبول نکنی همینجا میمیری. این حرفو هم اون تاج وادارتون کرد که بزنید، درسته؟ اعلی حضرت. اعلی حضرت، ازتون تقاضا دارم اجازه صحبت بهم بدین. اسمتو بگو. من از افراد شاهزاده کانوتم. از کلات هستم، پسر اولاف. با کمال احترام باید بدونید که اقداماتتون در راستای اراده تاجن یا نه. ادامه بده.
عالی جناب کانات، ترکل و نیروهای نظامی تحت فرمانش از لندن رهبری کردن. اگه شما شاه انگلستان بشید، اون وقت لندن چاره ای جز تسلیم نداره. ثروت لندن بدون چون و چرا مال شما میشه عالی جناب. عالی جناب کانات کسی بودن که این ارمغان رو برای شما آوردن و بسیار فداکاری کردن. به نظرتون مجازات کسی که چنین خدمت بزرگی رو کرده غیر منطقی نیست؟ وقتی زمان تقسیم قلمرو جدید برسه برای ژنرال هاتون مشکلی ایجاد میشه. لطفاً در این مورد تجدید نظر کنید. آدم زبون بازی هستی. اسکلاد کسی که پوشیده از خاکستره. ببینم این لقب توه؟ اسمی که پدرت بهت داده رو بهم بگو. فقط به عنوان اسکلاد شناخته میشم. پدرم بهم اسمی نداده. باید بچه یکی از همسرانش باشی. باید بچه‌ای باشی که به یکی از برده‌هاش تحمیل کرده. چه خبر شده؟ تا حالا اسکلاد اینقدر عصبانی ندیده بودم. کانوت، آدم کار درستی با خودت آوردی. دقیقا همینطوره که اون گفت. باید بهت پاداش بدم. فردا راهی یورک میشم. اونجا یه ضیافتی برپا میکنم و پاداشتم بهت میدم. سالی جناب. برای چی اینقدر نگرانی؟ همونطور که خودت هم خوب میدونی هیچ نگرانی وجود نداره. در حال حاضر شاه دوجی برای کشتن من نداره. اون مردی که بهش میگن شاه دانا، تا وقتی بی احتیاطی نکنیم میتونیم زیر سایه اون در امان باشیم. دقیقاً به همین خاطره که نباید مثل الان اونو تحریک کنید عالی جناب. با این چیزا مشکلی پیش نمیاد. شاه سفین فقط برده یه تاج آهنیه. قدرت اون تاج بهش نشون میدم چجوری ازش استفاده کنه. اسکلاد باید حواسم بهش باشه. در میری همش هدر میره. از جهت نگاه کردنت میتونم بفهمم که میخوای بری برای گردنم. از کوره در رفتن، بالا بردن صدا و تکون دادن شمشیر نحوه مبارزه یحمقه. واقعا که همتون مثل همین. هیچ زیبایی توش وجود نداره. حق با بیورن بود. من از جنگجوها متنفرم، خصوصا جنگجوهای شمالی وایکینگا. اولین کسی هم که کشتم یه جنگجوی شمالی بود. اصلا مرد زیبایی نبود. اون پدرم بود. بچه، برای آیندت یه چیزی بهت میگم چطور کسی رو که ازش متنفری بکشی. خیلی خوب. دارم پیر میشم. پشت سرتو بپا. مادر من یه برده بود. اون مریض بود و نمیتونست کار کنه. برای همین از وقتی که یادمه در آهنگری و استبل کار میکردم. بدن من همیشه پوشیده از خاکستر، زغال یا مدفوع اسب بود. همیشه یا سیاه بودم یا سفید. برای همین به من اسم آسکلادو دادن، یعنی پوشیده شده از خاکستر. جناب اولاف برگشتن، دوباره پیروز شدن. پدر من از یه خانواده قدرتمند یوتلندی بود.
اون عاشق نوشیدن، برده و کشتن مردم بود. شبیه همون وایکینگایی که همه جا میشد پیدا کرد. شنیده بودم که از برده های زیادی در این ور اون ور بچه های زیادی مثل من داشت و فقط به پسرای بزرگترش که از زن قانونیش بود اسم داده بود. احتمالاً حتی نمیدونست که بقیه بچه هاش چه شکلی بودن. شنیده بودم که مادرم وقتی که جوان بوده یکی از برده های مورد علاقه پدرم بوده، ولی وقتی که مریض شد با اون مثل یه سگ رفتار کرد. برای من زندگی همیشه سخت بود، ولی برای مادرم متفاوت بود. مادرم همیشه در مورد افسانه آرتوریوس قهرمان یکی از اجدادمون برام میگفت. اون این داستان رو چندین بار تعریف کرد. اون افسانه در مورد فرماندهی بود که 500 سال پیش از سرزمین مادری مادرم در مقابل حمله وحشی ها محافظت کرد. مادرم به پیشگویی اون افسانه که اون قهرمان دوباره زنده خواهد شد باور داشت. اون باور داشت که قهرمان برمیگرده تا اون از بردگی و بیماری نجات بده. مدام اونو تکرار میکرد. برای همین منم شروع کردم به باورش. اون میگفت که دوردست ها در سمت غرب، در سرزمینی آن سوی دریا که مردم عادی نمیتونن بهش برسن، بهشتی وجود داره که آرتوریوس افسانه‌ای در اونجا زندگی میکنه. بهشتی که در اون صلح، رونق و زندگی ابدی وعده داده شده. قهرمان هنوز اونجاست و داره زخمای نبردشو بهبود میده. روزی اون با یه لشکر برمیگرده تا وحشی‌ها رو قتل عام کنه و دنیا رو فتح کنه. خانواده مادرم به انتظار برای اون ادامه دادن. اونا 500 سال صبر کردن، ولی قهرمان هنوز پیداش نشده. بهش فکر کنیم. اگه جد ما واقعا در جایی به اون خوبی زندگی میکرد، هرگز به خواست خودش انتخاب نمیکرد که به چنین دنیایی برگرده. وقتی 11 سالم بود، قلب مادرم بالاخره شکست. از بین اون همه چیز که میتونست اتفاق بیفته، اون فکر کرد که پدرم که داشت از اونجا رد میشد آرتوریوس افسانه‌ایه. در اون لحظه بود که فهمیدم اگه آرتوریوس همون لحظه برای نجات مادرم نیاد، دیگه هرگز نخواهد اومد. متوجه این چی میگم بچه ها؟ یه نفر باید انجامش بده. یه انسان، نه یه قهرمان و نه یه خدا. خیلی عجیب بود. تا اون موقع هرگز از شمشیر استفاده نکرده بودم، ولی اون شمشیر تو دستام احساس درستی داشت. میدونستم که چطور باید تابش بدم. اونو به عنوان مدرک اثبات این دیدم که خون اون عوضی تو رگای من جریان داره. خیلی شرمسارم. دلم میخواد گریه کنم. تو پسر اون زنی؟ بچه منی؟ درسته.
پتانسیلش رو داری. از امروز به بعد در تالار زندگی میکنی. میدونستم یه بچه 11 ساله نمیتونه همچین کسی رو بکشه، ولی موفق شدم کاری کنم که پدرم از وجودم باخبر شه. توی تالار مراقب رفتارم بودم. توی تمرینام برای یادگیری هنرهای نظامی و اسب سواری تنبلی نکردم. حتی با برادرای ناتنیم رابطه خوبی داشتم. همیشه حواسم بود که به پدرم احترام بذارم. من یه پسر وفادار بودم و فراموش نکردم که اون منو از زندگی بردگی نجات داد. طولی نکشید که همه شروع کردن به قبول این که من پسر پدرم هستم. 2 سال روش کار کردم. دنبال 2 چیز بودم. میخواستم وقتی گاردش پایینه گیرش بیارم و میخواستم حق وراثت اموالشو داشته باشم. ای کاش شما میتونستین ببینینش. نگاش جوری بود که انگار داشت میپرسید چرا؟ از شمشیر برادرم استفاده کردم. اونی رو انتخاب کردم که با پدرم رابطه خوبی نداشت و شمشیرش رو دزدیدم. برادرای دیگم فکر کردن اون کسیه که کشتتش. دارش زدن. چقدر اونا احمق و کثیفن. هیچ چیزی جز حرص و طمع ندارن. آدمای بدون زیبایی مثل اونا همه جا پیدا می شدن. شروع کردن به زور گفتن. هر چقدرم که اونا رو می کشتم تمومی نداشتن. برام مهم نیست که آرتوریوس باشه یا راگنار و یا روز قیامت. اگه قراره بیای پس بهتره عجله کنی. البته وقتی که اون روز برسه فکر نکنم که بذارن به زندگیم ادامه بدم. خیلی خوب. گوشات هم دیگه کر شده پیرمرد. گفتم تو یه پیرمرد زشتی. قیافه پادشاه نباید این شکلی باشه. این تاج برازنده تو نیست. حرکت نکنین نگهبانم. آچاه در محدوده شمشیر منه. اون جدا داره این کارو میکنه؟ باور نکردنیه. باورم نمیشه. آسکلاد عوضی شاسته باین بله بله. حرکت نکن ترکل. رفتار آسکلاد طبیعی نیست. تحریکش نکن. شمشیر تو کنار بذار. من این گناه تو خواهم بخشید. میبخشی؟ دیگه پررو نشو وحشی. عنوان مجازات برای مسخره کردن خانواده و مردم من تو سزاوار مرگی. این آخرین اخطاره. شمشیر تو کنار بذار آسکلاد. اون لقب منه. اسم واقعیم اسمی که مادرم بهم داد و بهت میگم. لوکیوس آرتوریوس کاستوس. من شاه برحق هستم که سزاوار حکومت بر سرزمین های بریتانیاست. سربازا حمله کنید. عالم جا اومد.
هی پیری، چرا دراز کشیدی؟ لعنتی چطور تونستی بذاری اون بزنتت؟ بی خیال خفه شو. فقط بذار استراحت کنم. قهوزی تو نمیتونی، پاشو باید فرار کنی. ای احمق، یالا زودتر تمومش کن. شرمنده که منتظرت گذاشتم. بهت میدمش، زندگیمو بهت میدم. منو بکش. ما ناسلامتی دشمنیم مگه نه؟ داری میمیری. تو نباید. عجله کن، وقتی باقی نمونده. داری منو خرفرز میکنی پیری. قرار نبود اینطوری بشه. دوئل بین من و تو برای تصفیه حساب بمونه. قرار نبود اینطوری باشه. نمیبخشمت، نمیذارم بمیری. پاشو با دوئل کن. منم که باید تو رو شکست بدم. هی تو سر به سرم گذاشتی. برای همینه که از بچه ها متنفرم. پاشو برای زندگیت چه برنامه ای داری؟ ها؟ در آینده بعد از مرگ من برای زندگیت چه برنامه ای داری دوربین؟ چیه؟ راجبش فکر نکردی مگه نه؟ بهتره که خفه بشی. ازش بگذر دیگه. تو همچین جای خسته کننده با لعنتی تو ابد موندگار نشو. برو به دوردست، برو به فراتر از جهانی که ترسم رفت. تو به سر ترسی. برو. این مبارزه حقیقی توه. یه جنگجوی حقیقی شو. به سر ترس، تورفین.